جالبه بدونید همین آریابرزن هم از مردم ایرانی بوده ولی خب خاندانش مشخص نیست. درود به دوستان یوتیوبی عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه. توی این ویدیو اومدیم سراغ پارت 5 فراز و فرود تاریخ اشکانیان که مربوط میشه به اشک دهم. خیلی وقتتون رو نگیریم، سریع بریم سراغش. فقط قبلش اگه خوشتون اومد ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و نظرتون رو کامنت کنید. بریم سراغ ویدیو. قبل اینکه بریم سراغ شاه بعد از مهرداد دوم، بیایید روابط ایران و روم زمان مهرداد رو بررسی کنیم. اولین تماس شناخته شده ایرانی‌ها با حکومت روم به دوره سولا برمیگرده. مثل اینکه پیش از این تاریخ نه تنها هیچ گفت و شنودی بین دو ابرقدرت اتفاق نیفتاده، بلکه رومی‌ها از احوال اشکانیان چندان اطلاعی نداشتن. سولا تو کاپادوکیه یعنی شرق آسیای صغیر برای اینکه قدرت خودش رو به رخ مهرداد بکشه، آریابرزن رو دوباره بر تخت کاپادوکیه نشونده بود. شاید شنیدن این نام براتون عجیب باشه، چون تو تاریخ ما آریابرزن سردار و اشرافزاده هخامنشیه. پس این کیه زمان اشکانیان؟ خب جواب این سوال واضحه، این فقط یه شباهت اسمیه. این آریابرزن یکم کاپادوکیه هستش که اشرافزاده اون زمان بوده و بعد شاه کاپادوکیه میشه که اینم بگم کاپادوکیه الان توی ترکیه واقع شده. جالبه بدونید همین آریابرزن هم از مردم ایرانی بوده ولی خب خاندانش مشخص نیست. خب از اصل داستان جدا نشیم. بعد از مرگ مهرداد دوم، تیگران پادشاه ارمنستان که شاه لایق و با کفایتی بود، از فرصت استفاده میکنه و نه تنها بخش 70 دره که اگه یادتون باشه تو پارت‌های قبل گفتیم که برای قدردانی از تلاش مهرداد برای جانشینی اون به اشکانیان داده شد رو دوباره تصرف کرد، بلکه میان درود، کلیکیه و فینیقیه و حتی آتروپاتن رو به تصرف خودش در آورد و تا حدود همدان پیشروی کرد و تاخت. جالبه بدونید حتی مدعی عنوان شاهنشاه و اشک برای خودش شد. گودرز هم خودش رو تو بابل شاهنشاه خطاب کرد و عنوان اشک رو به خودش داد. حالا بریم سراغ اشک دهم یا همون سیناتروک. بعد از مهرداد دوم تاریخ اشکانیان چندان روشن نیست به خاطر اتفاقات پیش اومده. مورخان اظهار نظرهای مختلفی رو ارائه کردن، از جمله لوکیانوس مورخ یونانی از شخصی به نام ماناسکیراس یاد کرده. البته برخی باور دارن که این نام تغییر پیدا کرده، این نام منوچهر هستش که تو سن 96 سالگی درگذشته. و مطلب جالب این قضیه اینه که این شاه خودش رو اشک خطاب نکرده و شاید همین دلیل باشه که اون شاهنشاه نبوده. پلوتارک یه مورخ یونانی دیگه اظهار نظر کرده که بعد از مهرداد دوم درگیریایی بین چند نفر از مدعیان سلطنت پیش اومده که در نهایت این درگیری‌ها مرد سالخورده‌ای به نام سنتروک یا همون سیناتروک که احتمالاً پسر مهرداد اول و برادر مهرداد دوم بوده به سلطنت رسیده. منابع تاریخی گمون میکنن که این شخص موقع شکست اشکانیان از سکاها به اسارت اونا در اومده و اون وقت با کمک اونا به تخت نشسته. سیناتروک به خاطر سن بالا یعنی 80 سال سن پسر خودش هم فرهاد سوم رو شریک سلطنت خودش کرد. واضحه که تو زمان این فرمانروایی ناتوان دولت اشکانی نتونسته به آشفتگی‌های خودش غلبه کنه. سیناتروک درگیر پیشروی‌های تیگران و تصرف ایالات اشکانیان بود. البته سیناتروک نامه‌ای دوستانه به لوکولوس سردار رومی نوشت و پاسخ دوستانه و مطلوبی دریافت کرد، ولی بعد از مدتی روابط تیره شد. ظاهراً سیناتروک از سال 76 پیش از میلاد تا 67 فرمانروایی کرده. خب دوستان این بود از این ویدیو. منتظر پارت‌های جذاب اشکانیان باشین. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. حمایت کنید تا کیفیت ویدیوها بالاتر بره. یه سرم به کانال بزنید و نگاهی به ویدیوهای جدیدمون بندازید. لایک و ساب کامنت فراموشتون نشه. تا ویدیوهای بعد، بدرود.